به این ترتیب برای اولین بار همدیگر رو میبینن. حالا من یک درخواست کوچیکی دارم و اون این که من عاشق دختر مهراب شدم. دیدیم که مهراب از زال دعوت کرد که به قصرش بیاد، اما زال محترمانه دعوت مهراب رو رد کرد. الان خبر حضور زال توی اون منطقه به گوش خانواده مهراب هم رسیده. همسر مهراب احوال زال رو میپرسه و میگه این چجور پسری هست؟ این که میگن موهاش سفید، پیر پسر هست، با حیوانات و پرندگان بزرگ شده، اخلاق و منشش چطور هست؟ مهراب هم جواب میده اتفاقا انسان پهلوان منش و بزرگی هست، رفتار شایسته‌ای داره، ظاهر بسیار نیکو و مناسبی داره، تربیت بسیار خوبی داره، اندام پهلوانی و ظاهر پسندیده‌ای داره و اتفاقا موی سفید هم بهش میاد و به اصطلاح همه چیز تمام هست. مهراب اینها رو داشت به همسرش میگفت، اما رودابه هم این حرفها رو شنید. حالا رودابه هم بدون اینکه زال رو دیده باشه عاشق زال شده. رودابه 5 تا ندیم و کنیز داشت که انسان‌های خردمندی هم بودن. این راز دلش رو پیش اونها میگه، از اونها کمک میخواد که یک برنامه‌ای بریزید که من بتونم زال رو ببینم. اون ندیم ها تعجب میکنن و با حیرت به رودابه میگن تو از پدرت خجالت نمیکشی؟ این زال آدمی بوده که وقتی نوزاد بوده پدرش ولش کرده و با پرنده ها و حیوانات بزرگ شده. در واقع پدرش هم اونو گردن نگرفته. همچین جوانی در شأن تو نیست، برای تو از آسمان ها باید شوهری بیاد، نه این جوانی که توی کوهستان بزرگ شده. اما رودابه از جواب کنیزهاش عصبانی میشه، روشو بر میگردونه و با دلخوری چشماشو میبنده و میگه من دلبسته این آدم شدم. حالا میخواد پیر باشه، جوان باشه، موهاش سفید باشه، من کاری به این حرفا ندارم. من عاشق این آدم شدم و اگر میتونید برنامه‌ای بچینید که من بتونم این شخص رو ببینم. اینجا ندیمه ها میفهمن که کار از دست رفته و اونا هم نظرشون رو عوض میکنن و از این در وارد میشن که ما کنیز هستیم، هرچی شما دستور بدی باشه. ما برنامه‌ای میریزیم و مقدماتی رو فراهم میکنیم تا شما دوتا بتونید همدیگر رو ببینید. روز بعد یک ظاهر مناسبی برای خودشون آماده میکنن، آرایش میکنن و میرن توی یک بوستانی که بیرون از قصر هست و نزدیک اقامتگاه زال هست، به این بهانه که چند تا گل بچینن و این گلها رو برای رودابه ببرن. در واقع این یک نقشه عمدی بوده که جلوی لشکرگاه زال یک خودی نشون بدن و زال رو کنجکاو کنن. زال هم اونها رو میبینه و یک آماری میگیره که اینها کی هستن و بهش اطلاع میدن که اینها ندیمه های رودابه هستند و از قصر مهراب اومدن. زال هم فرصت و مناسب میبینه که یک خودنمایی بکنه، تیر و کمانی رو برمیداره و پرنده‌ای که توی هوا در حال پرواز بود اون رو شکار میکنه و اون پرنده از آسمان میفته نزدیک همون جایی که این ندیمه های رودابه مشغول چیدن گل بودن. غلام خودش رو میفرسته تا لاشه اون پرنده رو پیش زال بیاره. اینجا نوبت کنیزهای رودابه هست که آمار زال رو از خدمتکار زال بگیرن. اون رو به کناری میکشن و میپرسن این شخص پهلوان کی بود که این پرنده رو شکار کرد؟ خدمتکار زال هم جواب میده این پهلوان چیه؟ اسمش رو با احترام ببرید، این زال هست، پسر سام هست، پهلوان شماره 1 پادشاه ایران هست. اون کنیزام یک تشری میزنن و میگن ما هم کم کسی نیستیم، ما کنیزهای رودابه هستیم، دختر حاکم کابل، و تو نمیدونی رودابه چه دختر شایسته و با کمالاتی هست. بعد جلوی اون خدمتکار توصیف مفصلی از رودابه میکنن و با جزئیات چهره و اندام و زیبایی و کمالات رودابه رو توصیف میکنن. در واقع کنیزها هنوز نمیدونن که زال همین الانش هم عاشق رودابه هست و صرفاً میخوان یک آشنایی نیابتی ایجاد کنن و رودابه رو تازه معرفی کنن. خدمتکار برمیگرده پیش زال. زال میبینه خدمتکار یک لبخندی به لب داره، یک حالت هیجان زده‌ای هست. میپرسه چیه؟ چرا نیشت بازه؟ و اون هم توضیح میده که من از پیش کنیزهای رودابه برمیگردم و اونها هم رودابه رو برای من توصیف کردن. زال هم دوباره غلام خودش رو پیش اون کنیزها میفرسته و میگه صبر کنید، همراه با این گلهایی که به قصر میبرید من هم یک هدیه به همراه یک پیغام دارم. اون کنیزها هم صبر میکنن. زال پیش اونها میره، هدایایی رو به کنیزهای رودابه میده و احوال رودابه رو شخصا از اونها میپرسه. کنیزها هم مجددا رودابه رو با جزئیات برای زال توصیف میکنن، بسیار مفصلتر از قبل، و حالا زال کنجکاو میشه و میگه من چطور میتونم این خانم رو ببینم؟ اون کنیزها هم میبینن که عملیات به خوبی انجام شده
بهش اطلاع میدن که تا شب صبر کن، ما هماهنگ میکنیم، شب بیا به نزدیکی قصر، با یک کمندی، یک ریسمانی به دیوار قصر بنداز و از ایوان قصر وارد اتاق رودابه شو. کنیزها به سرعت به کاخ برمیگردن. حالا رودابه احوال زال رو میپرسه. کنجکاو هست که ببینه زال واقعا چه شکلی است، خودش بهتره یا توصیفاتی که ازش میشده. کنیزها هم دوباره ماشین توصیف پردازی رو روشن میکنن و با جزئیات فراوان از ظاهر زال تعریف میکنن، از اندام پهلوانیش، از اخلاق و تربیت شاهانه و هدایای زال رو به رودابه میدن. اینجا رودابه نگاهی به کنیزهاش میکنه و میگه چی شد؟ شما که تا الان میگفتید این پیر پسر هست، این پیش پرنده ها بزرگ شده، این تربیت درستی نداره، و به نوعی با کنایه با اونها حرف میزنه و کنیزهای خودش رو شرمنده میکنه. اون کنیزها هم عذرخواهی میکنن و میگن الان وقت این حرف ها نیست، امشب مهمان داریم و باید مقدمات رو فراهم کنیم. اتاق رودابه رو تمیز و مرتب میکنن، همه چیز رو فراهم میکنن، در اتاق رو قفل میکنن و پنجره رو باز میکنن. حوالی غروب آفتاب زال به دیوار قصر میرسه. رودابه به ایوان قصر میاد و از دور سلامی به زال میکنه و به نوعی بهش خوش آمد میگه. زال هم از همون پایین دیوار به رودابه سلام میکنه و میگه یک چاره‌ای بسازین که من بتونم از دیوار قصر بالا بیام. رودابه هم موهای خودش رو باز میکنه و انقدر موهاش بلند هست که از ایوان قصر تا پایین دیوار میرسه و به زال میگه موهای منو مثل یک کمند، مثل یک ریسمان بگیر و از دیوار قصر بالا بیا. زال شرمگین میشه و میگه نه، من همچین جسارتی نمی کنم. طناب و ریسمان خودش رو به کنگره دیوار قصر گیر میندازه و از دیوار قصر بالا میاد و از ایوان وارد اتاق رودابه میشه. به این ترتیب برای اولین بار همدیگر رو میبینن و اون زیبایی های همدیگر رو که تا الان فقط توصیفش رو شنیده بودند از نزدیک میبینن. همدیگر رو در آغوش میکشن، صحبت مفصلی میکنن و از احساساتشون نسبت به همدیگه میگن، اما هر دو میدونن که یک دردسر بزرگ دارن. زال برای رودابه توضیح میده که من اول باید پدرم سام رو راضی کنم، علاوه بر اون منوچهر هم باید راضی بشه، اما من پای همه این مشکلات هستم و برای رسیدن به تو از هیچ تلاشی فروگذار نمی کنم. این صحبت و گفتگو تا صبح ادامه داره تا اینکه دوباره همدیگر رو به آغوش میکشن. زال از دیوار پایین میاد و به زابل برمیگرده. به محض اینکه به سیستان برمیگرده بزرگان رو دعوت میکنه و یک مراسم میهمانی میگیره. قصد داره بزرگان سیستان رو از تصمیم خودش آگاه کنه و این عشقی رو که تا حالا مثل یک راز توی دلش داشت به اونها بگه و یک چاره‌جویی بکنه برای اینکه این دردسر حل بشه. توی اون مراسم مهمانی بلند میشه و یک سخنرانی میکنه، یک مقدمه مفصل در حمد و ثنای خدا ارائه میکنه، خدا رو ستایش میکنه و از بزرگی های خدا میگه، از اینکه همه چیز ما از خدا هست، خدا خالق تمام دنیا هست، خدا قادر به انجام تمام کارها هست و این خدا هست که یکتا و واحد هست و هیچ جفتی نداره، اما ما انسان ها جفت میخوایم. اگر ازدواجی در کار نباشه نسل بشر چطور منتقل بشه؟ این نژاد پهلوانی که از پدرم به من رسیده چطور به نسل بعد منتقل بشه؟ و حالا از فضایل ازدواج میگه و بعد از اینکه از فضایل ازدواج میگه اعلام میکنه که من زن میخوام و دختر مهراب رو برای خودم میخوام. حالا چه کار کنیم که سام و منوچهر رو راضی کنیم؟ بزرگان مجلس شوکه میشن، ساکت میشن، چون میدونن مهراب نوه ضحاک هست. از اون طرف هم منوچهر از نژاد فریدون هست که ضحاک رو به بند کشیده و پادشاهیش رو به پایان رسونده. هیچ حرفی برای گفتن ندارن، هیچ راه حلی ندارن. سکوت که طولانی میشه، زال دوباره از اونها خواهش میکنه و میگه من میدونم مشکلاتی سر این راه هست، فقط یک راهنمایی بکنید که من چطور سام و منوچهر رو راضی بکنم. بزرگان سیستان هم میگن تو یک نامه‌ای به پدرت بنویس و برای سام توضیح بده که چه شرایطی پیش اومده، اون خودش بلده که منوچهر رو چطور راضی کنه. زال هم بلافاصله یک نامه مفصل و زیرکانه‌ای برای پدرش می‌نویسه. اول نامه رو با اسم و ستایش خدا شروع میکنه، بعد یک تمجید مفصلی از پدرش میکنه که تو چه قهرمان بزرگی هستی، تو یک پهلوان تاجبخش هستی. این لقب تاجبخش
یک لقب اختصاصی برای خاندان سام هست، به این معنی که هر وقت یک پادشاه جدید بر تخت میشینه خاندان سام هستند که تاج رو بر سر پادشاه میگذارن و این خاندان پهلوانی سام هست که وظیفه اصلی مراقبت از پادشاهی رو به عهده داره. زال هم به همه این بزرگی های پدرش اشاره میکنه و کم کم لحن نامه رو گلایه آمیز میکنه. به پدرش میگه تو میدونی که چه سختی ها و ستم هایی بر من رفته. اون موقعی که پدر و مادرم در آرامش و رفاه بودن، من توی کوهستان بین پرنده ها زندگی میکردم، دور از خانواده و توی سختی و توی کوهستان زندگی کردم. اما اشکال نداره، قسمت این بوده. حالا من یک درخواست کوچیکی دارم و اون این که من عاشق دختر مهراب شدم و میخوام باهاش ازدواج کنم. بعد در آخر نامه هم یادآوری میکنه به پدرش که وقتی تو منو از کوه پایین آوردی جلوی همه قول دادی که به خواسته های من احترام میذاری و هر کاری که بخوام برای من انجام میدی. حالا من این آرزو رو دارم. بعد هم اون نامه رو میده به یک قاصد تا با سرعت اون نامه رو به سام برسونه. سام در حال شکار هست که نامه زال به دستش میرسه. نامه رو باز میکنه و همین که محتوای نامه رو میبینه ناامید و پژمرده میشه و با ناامیدی و اضطراب به فکر فرو میره. اگر به این پسر جواب نه بگم که زیر قولم زدم، چون جلوی همه قول دادم که آرزوهاشو برآورده میکنم. اگر هم جواب مثبت بدم، اون دختر اژدهازاده با این پسر مرغ پرورده چی از نسلشون قراره در بیاد؟ به این ترتیب اینجا عشق زال و رودابه به اوج خودش رسیده و تازه دردسرهای این عشق برای سام شروع شده. سام باید یک چاره‌ای پیدا کنه تا این ازدواج پرحاشیه به سرانجام برسه.